مستقیم به سمت استبل قدیمی راه افتاد. توی حیاط ایستاده بودم و از دلشوره سردرد گرفته بودم. به اتاقم رفتم و یه دمنوش خوردم، اما بیفایده بود. باز به حیاط برگشتم. 1 ساعتی از رفتن جهانبخش توی طویله گذشته بود. به سمت استبل رفتم. همون لحظه جهانبخش با حالی پریشون و دستای خونی بیرون زد. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. رنگ از صورتم پرید و بدنم یخ کرد. با ترس به سمتش رفتم و گفتم چی شده؟ این چه حالیه که داری؟ چی کار کردی جهانبخش؟ کشتیش؟ دویدم سمت استبل. زاهد خونی و زخمی اونجا افتاده بود و آه و ناله می کرد. یکم خیالم راحت شد که زنده است و دویدم به طرف جهانبخش. گفتم صبر کن، بگو چی شده؟ جهانبخش در حالی که چشماش کاسه خون بود و از شدت عصبانیت رگای گردنش برآمده شده بود گفت من شک کرده بودم که اون شب با اینکه توی خوردن نوشیدنی زیاده روی کردم، اما وقتی به اتاق خواب رسیدم از شدت خستگی و سردرد و ناراحتی بیهوش شدم. اما اون عفریته صبح جوری رفتار کرد که من فکر کردم شب بینمون اتفاقی افتاده. اما الان اونقدر اون بی همه چیز بی ناموس رو کتک زدم که اعتراف کرد بچه توی شکم حمیده از اونه. گفت که حمیده پیشنهاد پول بهش داده و گفته اگه من از تو باردار بشم تا آخر عمر تو رو از ثروت بی‌نصیب میکنم. این پست فطرت هم به اربابش خیانت کرده و به طمع پول با حمیده خوابیده. از تعجب دهنم باز مونده بود. فکر میکردم دارم خواب میبینم. آخه مگه میشد اینطور چیزی؟ جهانبخش سری خودشو به اتاق رسوند و تفنگشو برداشت و به سمت عمارت پشتی رفت. از شانس بدمون هنوز خانه ارسلان از سفر بر نگشته بودن. دنبالش راه افتادم، اما جرأت حرف زدن نداشتم. یعنی حرفی نمیتونستم بزنم. اما دلم به حال اون طفلی که توی شکمش بود میسوخت. دیگه ماه آخر بارداریش بود و نمیخواستم به خاطر گناه حمیده اون بچه بمیره و جهانبخشم توی این مرگ دستی داشته باشه. به عمارت پشتی که رسیدیم 2 خدمتکار دم در ساختمون ایستاده بودن. جهانبخش با غیظ و عصبانیت بهشون گفت شما 2 ابله چرا اینجا ایستادین؟ مگه نگفتم از کنارش تکون نخورید؟ اگه فرار کرده باشه جفتتون رو زنده نمیذارم. با گریه گفتن جهانبخش خان، به خدا قسم ما بی تقصیریم. حمیده خانم ما رو از اتاق بیرون کردن و گفتن دم در بمونیم، اما مطمئن باشید حواسمون بود که از اتاق بیرون نیاد. با عصبانیت اونا رو کنار زد و به سمت اتاق رفت. در قفل بود. جهانبخش با 2 لگد محکم اون رو شکست و وقتی وارد اتاق شدیم حمیده رو روی زمین غرق در خون دیدیم. از دیدن این صحنه وحشتناک حالم بد شد و روی زمین افتادم و جیغ کشیدم. جهانبخش فوراً 2 خدمتکار رو صدا زد تا 2 مچ دست حمیده رو با پارچه محکم ببندن. بعدم با تشر گفتم این ابلیس رو تنها نذارید. حتی نخواست طعم مجازات کردنش رو بچشم. به فکر بچه خودشم نبود. با گریه گفتم مرده. جهانبخش سرش رو روی قلبش گذاشت و گفت نه، هنوز قلبش میزنه. و یکی از خدمتکارا رو فرستاد به یه طبیب و گفت امیدوارم اون بچه رو بتونن نجات بدن. طبیب اومد و گفت وضعیتش وخیمه، خون زیادی ازش رفته، باید سریعتر به مریض خونه منتقلش کنیم. با این اوضاع بعید میدونم نه خودش نه بچهش زنده بمونن. جهانبخش گفت باشه آقای دکتر، اون زن برام مهم نیست، اما بچه بیگناه رو سعی کنید زنده بمونه. دکتر ما رو از اتاق بیرون کرد. میگفت باید دورش خلوت باشه و یه سری اقدامات رو قبل از رسوندنش مریض خونه انجام بده. اما همین که رفت داخل بعد از چند لحظه از اتاق بیرون اومد و گفت این زن به هوش اومده و مکررن محلقا رو صدا میزنه. میتونین چند لحظه‌ای ببینیدش تا سریع منتقلش کنیم. به جهانبخش نگاه کردم. آروم گفت میخوای باهاش حرف بزنی؟ گفتم نمیدونم. ادامه داد به نظرم که باهاش حرفی نزن.
اون حتی دم مرگشم میخواد تو رو اذیت کنه. اما من مردد بودم. گفتم میخوام ببینم چی میگه. با تکون سر به هم اجازه داد برم. رفتم توی اتاق. اما باورم نمیشد اون زنی که اونطور ناتوان و بیجون افتاده جلوی روم همون حمیده‌ای باشه که اون همه بلا سرم آورد. با چشمایی که از خونریزی زیاد بیرمق شده بودن نگاه هم کرد. نفسش به زور بالا می اومد. گفتم با من چی کار داری؟ گفت میدونم ازم متنفری. میدونم آزارت دادم و بهت خیانت کردم. اما باید بدونی منم یه عمر دردی رو توی دلم تحمل می کردم و همون درد کم کم به یه دمل چرکی تبدیل شد که بالاخره سر باز کرد. از روزی که مادرم حالش بد شد و ساعتهای آخر عمرش رو میگذرون به هم گفت که حکمت خان تو جوونی عفتش رو لکه دار کرده و وقتی فهمیده بار داره اونو به عقد اون چوپونی که من فکر میکردم پدرمه در آورده. نمیدونستم از چی حرف میزنه. فقط پرسیدم داری در مورد عموی من حرف میزنی؟ آره، عموت. اون باعث بدبختی مادرم شد و بعدش ما رو از امارت خودشون آوردن امارت پدر تو که همیشه این رذالتش مخفی بمونه. بابا خان شما هم که انگار از جوونی عادت به پنهونکاریه کثافتکاریای مردای اطرافش رو داشته. من یه عمر کلفتی تو رو میکردم در صورتی که میتونستم خانوم خودم باشم. هر بار که لباس کهنه هاتو با منت به من میدادی یا هر بار که از هر کی عصبانی میشدی با داد سر من خالی میکردی یادم میافتاد که منم میتونستم جای تو باشم. اگر عمو و پدرت این ظلم رو در حق من و مادرم نمیکردن. اشکام سرازیر شد و گفتم من همیشه با تو خوش رفتار بودم. مثل یه دوست، یه خواهر باهات رفتار میکردم. خودت هم خوب میدونی بقیه با خدمتکاراشون چطور رفتار میکردن. اما من با تو چطور تونستی به خاطر گناه عموم یا پدرم منو اینطور مجازات کنی؟ با درد لبخندی زد و گفت همونطور که من ناخواسته به خاطر هوس خاندان شما یه کنیز شدم و مجازات هوسبازی عموی عزیزت رو پس دادم. گفتم از من چی میخوای؟ حالا که مشخصه اصلا پشیمونم نیستی. گفت اگه میخوای قبل از مرگم پدرتو حلال کنم باید قول بدی اگه من مردم و بچم سلامت به دنیا اومد پیش خودت مثل بچه خودت ازش مراقبت کنی. همین. خاندان تو یه زندگی خوب و مرفه رو به من بدهکاره. پس اونو برای بچم میخوام. بعد از تموم شدن حرفاش و درخواستش اونو به مریض خونه منتقل کردن. منم مات و مبهوت مونده بودم که با این درخواست سنگین چیکار کنم. من چطور میتونستم بچه دشمنم رو که میخواست جونمو بگیره و این همه بلا سرم آورده بود رو بزرگ میکردم؟ اونم مثل بچه خودم. اصلاً چرا به خاطر گناه عموم همدستی پدرم من تا پای مرگ مجازات شدم؟ منی که اونقدر نسبت به ظلمی که به زنا میشد حتی به خدمتکارا واکنششون میدادم. چرا باید اینجور ناعادلانه مجازات میشدم؟ اشکم بند نمی اومد. با اینکه دلم برای حمیده میسوخت اما اصلا نمیتونستم درکش کنم و دلایلش رو برای این همه ظلمی که نسبت به من روا داشته بود بپذیرم. اون عقده‌های زیادی توی وجودش بود. همشم باعثش عموی من بود. ای کاش زنده بود تا ازش حساب پس میگرفتم. ای کاش پدرم زنده بود. اما به جای اونا زندگی منو تا پای تباهی کشونده بود. از اتاق بیرون زدم. اون بچه اگه مادرش رو هم از دست میداد پدر که داشت. سری به سمت استبل رفتم تا زاهد رو ببینم. اما اونجا نبود. میخواستم از استبل خارج بشم که جهانبخش رو دیدم و گفت اینجا چه کار میکنی؟ گفتم اومده بودم دنبال زاهد. اگه بچه سالم به دنیا بیاد باید اونو با خودش ببره. جهانبخش با چند تا فحشی که به حمیده و زاهد داد گفت اون عوضی تا یه لحظه غفلت کردن با اون حالش تونسته فرار کنه. سپردن پیش بگردن. اما مطمئن باش یا یه جا میفته میمیره یا اگه نمردم دیگه هیچ وقت این طرفا پیداش نمیشه. فقط امیدوارم بتونن پیداش کنن. ماجرا رو برای جهانبخش تعریف کردم. چشماش از تعجب گشاد شده بود و گفت عجب، پس ماجرا از این قرار بوده. بعدش هم نزدیکم شد و پیشونیمو بوسید و گفت محلقای من تاوان اشتباه کسی دیگه ای رو پس میداده. لعنت به همشون. ببین عزیزم، تو هیچ دینی نداری و
حرفای اون رو جدی نگیر. اون بچه رو هم بهت قول میدم به یه خانواده مطمئن میسپرمش. هوا تاریک شده بود. حال غریبی داشتم. توی حیاط قدم میزدم و به اتفاقای این مدت فکر میکردم. همون موقع دیدم در عمارت باز شد و ثریا که همراه حمیده به مریضخونه فرستاده شده بود وارد شد. نزدیکم اومد و سلام داد. گفتم چی شد ثریا؟ 4 قدش رو کنار زد و بچه‌ای که توی بغلش بود رو دستم داد و گفت حمیده از دنیا رفت خانم جان. بچه‌شو به من تحویل دادن تا به شما بدم. چقدر معصوم و آروم بود و بی خبر از همه جا به خواب رفته بود. دلم براش سوخت و یه حسی بهم میگفت خواهش حمیده رو قبول کنم و برای حلالیت پدرم هم که شده از این بچه مراقبت کنم. اون بچه توی خواب انگاری بهم لبخند زد. منم ناخواسته لبخندی زدم و مهرش به دلم نشست. گفتم ثریا پسر یا دختر؟ گفت پسر خانم جان. من محلقا. اون لحظه همه کینه ها و دلخوری ها رو کنار گذاشتم و خودمو مسئول اون بچه مثل بچه‌ای توی شکمم دونستم. چندین سال بعد صبح بعد از بیدار شدن اولین کاری که کردم این بود که به سمت آشپزخونه عمارت رفتم. ثریا رو صدا زدم. سری دستاشو با گوشه دامنش پا کرد و سمتم اومد و گفت بله محلقا بانو. گفتم همه چی برای شب آماده است. یادت نرفته که مرغ و آلو رو کم آب درست کنید و ترش. آخه شهاب اینجوری بیشتر دوست داره. ثریا با لبخند گفت چشم خانم جان. دیشبم گفتین خیالتون راحت، برای مهمونی امشب همه چی همونطور که گفتین آماده میشه. نفس عمیقی کشیدم. 2 از خدمتکارا میز صبحونه رو توی حیاط چیده بودن. دیگه به داخل عمارت نرفتم و همونجا سر میز نشستم. فنجون چایم رو مزه کردم و یه لقمه نیمرو توی دهنم گذاشتم. ناخودآگاه لبخند به لبم نشست. با بوسه‌ای که روی گونم چسبید به خودم اومدم. منیره مثل همیشه سر حال و خندون کنارم نشست و گفت محلقا بانو چشمت روشن، پسر جونت داره برمیگرده. گفتم امیدوارم این بار قصدش موندن باشه. دیگه درسشم که به امید خدا تموم شده. منیره لیوان شیرشو کامل سر کشید و گفت آخه اون سر دنیا راحت بدون هیچ مزاحمی داره زندگی میکنه و خوش میگذرونه. مگه عقلشو از دست داده که بیاد اینجا؟ اخمام توی هم رفت و گفتم حالا دیگه ما شدیم مزاحم و اون سر دنیا بدون مزاحمت ما داره زندگیشو میکنه. باشه منیره خانم، از این به بعد مزاحمت رو نشونت میدم. منیره یهو رنگ به رنگ شد. بلند شد و اومد سمتم. 2 طرف گونم رو بوسید و گفت شوخی کردم مادر. قربونت برم، تو بهترین مادر دنیایی. گفتم خوبه حالا خودتو لوس نکن. زود صبونت رو تموم کن. آقا قادر باید برسونتت مدرسه. کی بشه درس تموم بشه و خیال من راحت شه. از بس که بی خیالی و سر به هوا. منیره از جاش بلند شد و گفت چشم محلقا بانو، امسال درسم تموم میشه ببینم دغدغه و غر زدن بعدی چیه. گفتم اینقدر حاضر جوابی نکن دختر. برو. یه بوسه هوایی برام فرستاد و دوید سمت ماشین. با خنده سر تکون دادم و توی دلم به خدا سپردمش. صدای جهان بخش رو از پشت سرم که صبح خیر میگفت شنیدم. به سمتش برگشتم. گفتم صبح خیر عزیزم. دیشب دیر خوابت برد. الان یکم بیشتر میخوابیدی جبران بشه. مثل همیشه مرتب و اصلاح کرده روبروم نشست و گفت میدونستم امروز روز خاصیه براتو. حتما از کله سحر حول شب رو داری. گفتم بیدارشم کنارت باشم، زیاد این ور و اون ور خودتو خسته نکنی. هنوزم وقتی به چشمای عسلیش نگاه میکردم دلم میلرزید و مثل روزای اول دوستش داشتم. یه فنجون چای ریختم و جلوش گذاشتم. گفت شاهین دیشبم دیر برگشت. سر تکون دادم و گفتم آره. ادامه داد شما هم که طبق معمول تا نیومد نخوابیدی. گفتم چی کار کنم؟ دست خودم نیست. تموم زندگیم این 3 بچه است. غروب شده بود و مهمونا کم کم داشتن می اومدن. از خوشحالی دل توی دلم نبود. بالاخره با بوق ماشینی در عمارت باز شد.
جهانبخش به استقبال شهاب رفته بود و همراه هم به عمارت اومدن. شهاب از ماشین پیاده شد و به سمتم اومد. بغلش کردم و اشکم سرازیر شد. با اون قد و قامت بلندش باید سرمو بالا میگرفتم تا درست صورتشو ببینم. گونمو بوسید و گفت دلم برات تنگ شده بود محلقا بانو، بهترین مادر دنیا. من فقط به عشق تو برگشتم. باز بغلش کردم. بوسیدمش و گفتم الهی قربونت برم مادر، خوشحالم برگشتی. دیگه هم بهونه‌ای برای رفتن نداری. جهانبخش به همون نزدیک شد و با خنده گفت چه خبره؟ باز شما مادر و پسر به هم رسیدین و شروع کردیم به تعریف و تمجید از هم. شهاب به سمتش رفت و بغلش کرد و گفت خان، حسودی نکن. میدونی که جفتتون برام عزیزترین هستین. سری 2 خدمتکار رو صدا زدم و وسایل شهاب رو به اتاقش بردن. شهاب اطرافش رو نگاه کرد و گفت چه خبره مادر؟ مهمونی گرفتی؟ گفتم بله، مگه میشه پسرم بعد از چند سال اونم با مدرک مهندسی برگشته باشه و من ضیافت ندم؟ چشمای درشت و مشکیشو ریز کرد و دستی به پیشونیش کشید و گفت پس یعنی اجازه ندارم خستگی در کنم؟ گفتم چرا مادر؟ برو تا 1-2 ساعت دیگه استراحت کن، خودم میام صدات میزنم. قبل از رفتن گفت منیره و شاهین نیستن؟ گفتم منیره از مدرسه برگشته، الاناست که بیاد. اما شاهین هنوز خونه نیومده. دیگه حرفی نزد و به اتاقش رفت. 2-3 ساعت بعد عمارت پر شده بود از اقوام آشناهای دور و نزدیک و از اونا با میوه و شیرینی پذیرایی میشد. کوروش هم همراه خانواده‌اش اومده بود. فیروز دخترش زیباتر از همیشه توی جمع می درخشید. جهانبخش نزدیکم شد و گفت محلقا جانم، مثل همیشه ستاره مجلس خودتی. خندیدم و گفتم بله، اگه این همه دختر جوون و زیبا اطرافم نباشه. جهانبخش دستشو دور کمرم حلقه زد و ادامه داد من که جز تو اینجا جوون و زیبایی نمی بینم. با اومدن شهاب و منیره دوش به دوش هم همه نگاه‌ها به طرفشون جلب شد. خودمم از وجود این دوتا به خودم میبالیدم و احساس غرور میکردم. منیره تحت قاری خونمون منو یاد روزای جوونی خودم مینداخت. شباهت زیادی به من داشت و شهابم با اون وقار و جذبه‌ای که داشت و اون قد و قامت و پوست گندمی و چشم و ابروی مشکی توجه هر کسی رو به خودش جلب میکرد. همه شروع به دست زدن کردن و تبریک گفتن. جهانبخش کنارم اومد و گفت محلقا بانو، چرا شاهین هنوز پیداش نشده؟ گفتم نگران نباش عزیزم، قول داده پس میاد حتما. جهانبخش با ورود شهاب اونو کنار خودش برد تا به چند نفر از دوستاش معرفیش کنه و من یه لحظه از بین حاضرین چشمم به یه نفر افتاد. توی جمعیت با چشم دنبال اون غریبه‌ای که برام آشنا بود میگشتم، اما توی یه لحظه ناپدید شد. ثریا رو صدا زدم و گفتم تو یه آدم غریبه و مشکوک این اطراف ندیدی؟ با تعجب گفت نه خانم جان، چطور مگه؟ گفتم چیزی نیست، به کارت برس. با اومدن شاهین تاس جشن و پایکوبی شروع شد و جوونا دور هم سرگرم بودن. وسطای مهمونی ارسلان خان و دلبر و 2 دختر کوچیکش وارد شدن. از زمانی که خان از دنیا رفت و این عمارت رو طبق وصیتش به جهانبخش بخشید، اونو خانواده‌اش به عمارت ییلاقی نقل مکان کردن و با تقسیم اراضی جهانبخش یه شرکت بازرگانی زد و به تجارت مشغول شد و زیاد با ارسلان خان رفت و آمدی نداشت. دخترای ارسلان خان شبیه مادرشون دلبر بودن، توپلی و کوتاه قد، و یه جورایی متوجه شده بودم که دوست دارن عروس ما بشن. تا اومدن سری به سمت شهاب و حسین رفتن. خودمو به فیروزه رسوندم و گفتم عزیز عمه، چرا تنها موندی؟ چرا همراه فؤاد و فرهاد نرفتی پیش بقیه جوونا؟ سرش رو زیر انداخت و گفت نه عمه، همینجا راحتم، پیش پدر و مادرم. کوروش با خنده گفت محلقا، چه سوری برا پسرت راه انداختی؟ گفتم خب داداش، پسرم مدرک مهندسیشو از آمریکا گرفته، بایدم سنگ تموم براش بذارم. خندید و گفت میگن حلالزاده به داییش میره، اون یکی انگار جوونیای خودمه. لبخندی زدم و گفتم خان داداش و خانم بزرگ چرا نیومدن؟ فاخته زن کوروش جواب داد خانم بزرگ یکم ناخوش بود،
کیومرث بعد از مرگ بهار یه بار دیگه ازدواج کرده بود. اما اون ازدواجش هم به شکست منتهی شد و از هم جدا شدن. واسه همین از لحاظ روحی خیلی گوشه‌گیر و منزوی شده بود. دست فیروزه رو گرفتم و بردم توی جمعی که جوونا بودن و گفتم شهاب جان، فیروزه رو دیدی؟ شهاب با چشمایی که ازش عشق میبارید به سمتمون اومد و با فیروزه احوالپرسی کرد. دلم میخواست با هم تنها باشن. گفتم شهاب جان، توی بازسازی عمارت پشتی از هنر نقاشی فیروزه استفاده کردیم. فیروزه جان عمه، خودت هنرتو بهش نشون بده. هر دوتاشون انگار از خدا خواسته باشن به سمت عمارت پشتی رفتن. منم از عمارت بیرون زدم تا به آشپزخونه برم که با شنیدن صدایی سر جام میخکوب شدم. توی تاریکی سایه‌ای رو دیدم. بیشتر دقت کردم. با اینکه خیلی سال گذشته بود اما بازم چهره‌شو شناختم. نزدیکم شد و به سختی گفتم حمیده، این امکان نداره. تو سالها پیش مردی. با اینکه شکسته و پیر شده بود اما مگه میشد این چهره خبیث رو فراموش کنم؟ یه قدم به عقب رفتم و گفتم چطوری امکان داره؟ تو خیلی سال پیش مرده بودی. نیشخندی زد و گفت آره، برای تو جهانبخش که میخواستین از شرم خلاص چین مرده بودم. میدونستم اگه نگم مردم اون جهانبخش منو زنده نمیذاره. اونقدر به دکتر التماس کردم و گفتم که اگه بگی نمردم خان خودش منو میکشه که دلش به حالم سوخت و به اون خدمتکاری که همراه هم فرستاده بودین گفت که من زنده نموندم. البته شرطشم این بود که جگرگوشمو ازم بگیره و به شما بده. هرچقدر خواهش کردم بگه اونم از دنیا رفته، گفت نمیشه. آخه صدای گریهش به گوش خدمتکار رسیده و خان مشکوک میشه. محلقا، من سالهاست که مثل یه مرده زندگی کردم، اما فقط به عشق دیدن بچم. همون روزا پنهونی به عمارت نزدیک شدم، اما فهمیدم برای یه سفر طولانی از اینجا رفتین. چندین ماه هم منتظر موندم اما بر نگشتین. شرایط منم طوری بود که نمیتونستم بیشتر از اون بمونم. مجبور شدم از این شهر برم، اونم بدون بچم. وقتی برگشتم از هر کسی پرسجو کردم، فقط گفتن 2 پسر دارین. هیچ کس خبر نداشت که یکی از اونا بچه منه. با حرفای حمیده یاد اون روزا افتادم. درست روزی که اون طفل معصومو توی بغلم گرفتم و قسم خوردم که مثل بچه‌های خودم باشه. با جهانبخش تصمیمی گرفتیم. اون چند تا خدمتکاری که از ماجرای حمیده خبر داشتن و مرخص کردیم و فقط ثریا کنارمون موند و برای 2 سال از ایران رفتیم. وقتی بچه‌ها 2 ساله شدن، چون فقط 4 ماه با هم تفاوت سنی داشتن، همه چو گفتیم دوقلوان و اینجوری هیچ کس خبردار نشد. با لکنت در حالی که قلبم به شدت میزد گفتم حالا چی میخوای؟ چرا بعد از این همه سال برگشتی؟ یا آن لحنش تهدیدآمیز شد و گفت بچه‌مو میخوام. پسر من کدومه؟ باید واقعیت رو بهش بگم. باید بفهمه من مادرشم. گفتم تو بچه ای نداری. اون 2 پسرای منن. تا آژان رو خبردار نکردم از عمارت من برو بیرون. نزدیکم شد و با غیظ گفت محلقا، زندگی و شوهرم رو ازم گرفتی. نمیذارم بچه‌مم ازم بگیری. گفتم من اصلا نمیدونم تو کی هستی. حمید سالها پیش مرده. بچه‌شم زنده نموند. با حرص در حالی که دندوناش روی هم میسابید گفت بچه‌مو به هم پس بده. تا با جیغ و فریاد همه جمعیت رو اینجا نکشوندم. میترسیدم وسط مهمونی آبروریزی بشه. گفتم از اینجا برو دم در آدرس تو به نگهبان بده. خودم میام سراغت. همون لحظه با شنیدن صدای شاهین از پشت سرم میخکوب شدم که میگفت مادر چیزی شده؟ آروم به حمیده گفتم به نفته که حرفی نزنی و بری. بعدش رو به شاهین گفتم نه پسرم، برای کار اومدن اما عمارت رو اشتباه آدرس دادن. همه تنم میلرزید و احساس خفگی میکردم. به سختی نفسم رو بیرون دادم. شاهین به هم نزدیک شد و گفت مادر حالتون خوبه؟ گفتم آره پسرم، امروز از صبح سر پا بودم، یکم ضعف کردم. دستمو گرفت و با خنده گفت بریم یه چیزی بخور، حالا بهت احتیاج داریم. باید واسه عروسی من جون داشته باشی.
واسه اولین بار از نوشیدنی خوردن شاهین شاکی نشدم. تازه خوشحالم بودم که به خاطر این موضوع زیاد نسبت به اومدن حمیده و تغییر حال من توجهی نکرده بود. همراهش به مهمونی برگشتم. همه فکرم مشغول شده بود که با حرفی که شاهین توی مستی در گوشم زد برق از سرم پرید. شاهین در حالی که بازومو گرفته بود در گوشم گفت: محلقا بانو، میشه فیروزه رو برام خواستگاری کنی؟ قول میدم رو سفیدت کنم، همون پسری بشم که میخوای. فقط کافیه اون بهم بله بگه. وسط اون آشفته بازار توقع این خواسته رو، اونم از شاهینی که هر روزش رو با یه دختر میگذرون نداشتم. نمیدونستم چی بگم. ایستادم و نگاش کردم. مادر، به جون آقام قسم که رو سفیدت میکنم. اونی میشم که میخوای. فقط فیروزه رو برام خواستگاری کن. من عاشقشم. همون لحظه فیروزه دوش به دوش شهاب خندون و خوشحال به سمتم اومدن. توی دلم گفتم: خدایا، من باید چیکار کنم؟ کدوم یکی از پسرامو باید دلگیر کنم؟ دل کدومو بشکنم؟ شهاب که از راه رسیده بود گفت: مادر، اینجایید شما؟ گفتم: آره پسرم. رفتین عمارت پشتی رو دیدین؟ گفت: بله، کار فیروزه خیلی عالی بود. شاهین ابروشو بالا انداخت و گفت: فیروزه خانوم یه پا هنرمنده. هول شده بودم و گفتم: بریم توی مهمونی. مهمونا تنها موندن. نمیدونستم موضوع حمیده رو چطوری باید به جهانبخش بگم. همین که رسیدم کنارش از چهره‌ام متوجه شد که اتفاقی افتاده و با چشم و ابرو سوال کرد چی شده. گفتم چیزی نیست، بعدن حرف میزنیم. که گفت: نمیخوای امشب که همه جمع هستن قضیه خواستگاری شهاب از فیروزه علنی کنی؟ نگاهم به شاهین افتاد و مردد شدم. گفتم: نه عزیزم، بذار برای یه وقت دیگه. تا آخر مهمونی دل تو دلم نبود. بالاخره مهمونی تموم شد. فیروزه به اصرار منیره شب اونجا پیش ما موند و تو عمارت پشتی توی اتاق مهمون خوابید. همه مهمونا رفته بودن و عمارت خلوت شده بود. نمیتونستم تا صبح صبر کنم. وقتی به اتاقمون رفتیم و با جهانبخش تنها شدم، قضیه حمیده رو گفتم. شوکه شده بود. اصلا باورش نمیشد و گفت: من خودم فردای اون روز از طبیب پرسجو کردم. گفت توی قبرستون قدیمی بی‌نامونشون دفن شده. به جهانبخش گفتم: ای کاش همون زمان بیشتر پیگیری میکردی. جهانبخش که از شدت ناراحتی و شوک دست به سینه به دیوار اتاق تکیه داده بود گفت: اونقدر از این زن متنفر بودم که اگه میگفتن جسدشو توی آشغالا هم انداختن واسه مهم نبود. اون روزا حال و احوالم خیلی پریشون بود. مگه یادت رفته که قبل از برگشتن پدرم و خانواده ارسلان از امارت ییلاقی برای اینکه موضوع بچه رو نفهمن پیغام فرستادیم که دکترت گفته برای اینکه حاملگی پرخطری داری هرچه سریعتر باید به اروپا بریم تا با امکانات بهتری اونجا تحت نظر باشی. بعدش هم که جلوی همه گفتیم حمیده رو توی روستایی که زادگاه مادرش بوده به خاک سپردیم. جهانبخش بعد از گفتن اینا اومد کنارم نشست و ادامه داد: محلقا جانم، تو مطمئنی که خودش بود؟ نکنه کسی خودشو جای اون نشون داده؟ نکنه یه بازی یا یه شوخیه یا این که میخوان ازمون اخاذی کنن؟ گفتم: جهانبخش، مگه میشه من اون دوتا چشم خیانتکار رو فراموش کنم؟ من از بچگی با اون بزرگ شدم. حتی توی تاریکیم خوب اونو شناختم. آدرسشو به دربون داده. باید بریم سراغش و هر جوری که شده اونو از خانوادمون دور کنیم. نمیخوام آرامش بچه همونو به هم بزنه. جهانبخش گفت: این بار اون ابلیس رو خودم با دستام خفش میکنم. سرم درد میکرد. از جام بلند شدم و گفتم: جهانبخش، اون نمیدونه شهاب پسرشه یا شاهین. اینو ازم پرسید، اما من جوابشو ندادم. به نظرت اگه قضیه دوقلو بودنشون رو بگیم باور میکنه؟ جهانبخش گفت: نمیدونم محلقا، این زن 7 خط و مکار زرنگتر از این حرف هست. نمیدونم این همه سال کدوم گوری بوده که حالا پیدا شده. گفتم: من سرم درد میکنه. این بحثو بذاریم برا فردا. برم یه قرص پیدا کنم، سرم داره میترکه. از اتاق بیرون زدم و به سمت آشپزخونه رفتم. صدایی از عمارت پشتی توجهمو جلب کرد. همه عمارت توی خواب بود. به سمت اونجا رفتم.
صدا نزدیکتر شد. صدای پرت شدن وسایل و صدای خفه و بم کسی نگرانم کرد. سریع از پله ها بالا رفتم. همش توی ذهنم فیروزه بود که نکنه براش اتفاقی افتاده باشه. مستقیم به اتاق مهمون رفتم و در رو باز کردم. با دیدن شاهین که در وضعیت بدی کنار فیروزه بود و با دستش جلوی دهن اونو گرفته بود، دنیا روی سرم خراب شد. زبونم بند اومده بود. نمیتونستم حتی فریاد بزنم. به طرفش دویدم و اونو به زور از روی فیروزه کنار زدم. فیروزه با گریه گوشه‌ای خزید. نمیدونستم به فیروزه برسم یا شاهین. با یه کشیده شاهینو به سمت دیگه اتاق کشوندم و گفتم چه غلطی کردی پسر؟ این دختر مهمون ماست. دختر دایی توه. شاهین با چشمایی که مثل 2 کاسه خون شده بود گفت چون باید مال من بشه مادر. نمیخوام شهابی که تازه از راه رسیده عشقمو ازم بگیره. من عاشق فیروزم. با عصبانیت گفتم خفه شو. اینجوری عشقتو نشون میدی؟ بعدشم اونو از اتاق بیرون انداختم و رفتم سراغ فیروزه. بغلش کرده بودم و سعی میکردم آرومش کنم. اما مگه آروم میشد؟ گفتم عمه به قربونت بره. نترس. تو رو خدا گریه نکن. خاک بر سر من که مواظبت نبودم. نمیدونم چطور تو رود نگاه کنم. مست بوده عمه. حال خودش نبوده. تو رو خدا آروم باش. ای کاش لال می شدم و نمی گفتم بمونی اینجا. فیروزه از ترس و شوکی که بهش وارد شده بود فقط گریه می کرد. انگار حرفای منو نمی شنید. یه لحظه چشمم به تخت و لکه های خونی که روی اون بود افتاد. همون موقع انگار سطل آب یخی رو روی سرم ریخته باشن. بدنم لرزید. یخ زده بودم. فقط با خودم می گفتم اون کثافت چه غلطی کرده. از اتاق بیرون زدم. رفتم به سمت اتاقش. داخل اتاق ایستاده بود. رفتم به طرفش و یقش رو گرفتم و تکونش دادم و گفتم پسر یه بی صفت، چه غلطی کردی؟ متوجه هستی چه آبروریزی به پا کردی؟ اون دختر رو نابود کردی. خدا ازت نگذره. من جواب دایی تو چی بدم؟ میخوای فؤاد و فرهاد راهی قبرستونت کنن؟ همونجا بیجون روی زمین نشستم و زدم زیر گریه. شاهینم انگار پشیمون شده بود و تازه فهمیده بود چه غلطی کرده. کنارم نشست و با گریه گفت مادر، نفهمیدم چی کار کردم. غلط کردم. به خدا تو حال خودم نبودم. قبل از خواب چشمم افتاد به فیروزه و شهاب که عاشقانه کنار هم قدم می زدن و جیک تو جیک بودن. یهو خون جلوی چشمامو گرفت و دیوونه شدم. مادر، من عاشق فیروزم. اگه با هم ازدواج نکنه میمیرم. و شروع کرد به زار زدن. با تشر گفتم خفه شو. فعلا آروم باش. نمیخوام همه عمارت رو خبردار کنی. همون موقع صدای پای کسی رو از توی حیاط شنیدم. سری بیرون رفتم و جهان بخش رو دیدم که کنجکاو به سمتم اومد و گفت نگرانت شدم. رفتی یه قرص بخوری که سردردت آروم بشه. اما میدونی چقدر از اتاق رفتی و برنگشتی؟ گفتم خوبم عزیزم. اما فیروزه نمیدونم چی خورده که مسموم شده. دل درد داره. یه جوشونده براش درست کنم. شبا کنارش میخوابم. تو برو بخواب. نگران نگاهم کرد و گفت میخوای ببریمش دکتر؟ گفتم نه، چیز خاصی نیست. با یه جوشونده خوب میشه. تو برو بخواب. بعدش رفتم اتاق فیروزه. هنوز داشت گریه میکرد. گفتم عزیز دل عمه، آروم باش. اینقدر گریه نکن. منو شرمنده تر از اینی که هستم نکن. نمیدونم باید چی بگم. باید چی کار کنم. شاهین توی حال خودش نبوده. از دوست داشتن زیاد زده به سرش. دخترم، گوش کن ببین چی میگم. این موضوع باید بین من و تو و شاهین بمونه. میدونی اگه بابات، برادرات یا شهاب بفهمن چه آشوب و بلوایی به پا میشه؟ تازه 1000 تا حرف و حدیثم پشت سرت میزنن. دهن مردمو نمیشه بستمه. تا صبح باهاش حرف زدم تا بتونم آرومش کنم. صبح فیروزه به بهانه ناخوش بودم به خونه‌شون برگشت. منم با شاهین مفصل حرف زدم و قرار شد تصمیمی که گرفته بودیم رو اون شب جلوی همه خانواده اعلام کنم. دلشوره و غم و ناراحتی عجیبی به هم غلبه کرده بود. عذاب وجدان شدید داشتم. دختر آفتاب مهتاب ندیده برادرم توسط پسرم توی عمارت خودم کنار گوشم.
اینطور بی‌عفت شده بود. نمیدونستم باید چه کار کنم. اونقدر درگیر این موضوع بودم که اصلا داستان برگشتن حمیده رو از یاد برده بودم. به آشپزخونه عمارت رفتم و از ثریا خواستم برای اون شب شام 2 مدل غذا درست کنن. و از همه خواستم که بعد از چیدن سفره هیچ کدوم از خدمتکارا مزاحممون نشن. وقت شام شهاب زودتر از بقیه سر میز اومد. خوشحال و سرحال بود. هم از این که برگشته بود و کنار ما بود و هم این که قرار بود موضوع نامزدی اون و فیروزه رو رسمی کنیم. جهانبخش و منیره هم بعد از اون اومدن و شروع به شوخی و گپ و گفت کردن. و آخر از همه شاهین دمق به ما ملحق شد. همگی شروع به خوردن شام کردیم. جهانبخش متوجه شده بود قرار موضوع خاصی رو عنوان کنم و گفت: خب محلقا بانو، انگار قراره مسئله مهمی رو با ما در میون بذاری. مکسی کردم و نفس عمیقی کشیدم و یکم آب خوردم و در حالی که سعی می‌کردم نگاهم به هیچ کدوم ثابت نمونه شروع به صحبت کردم و گفتم: حالا که همگی جمع هستین خواستم یه موضوعی رو باهاتون در میون بذارم. نگاهم به شاهین بود که سرشو زیر انداخته بود و گفتم: فردا میخوام برای دایی کوروش پیغام بفرستم که یه وقتی رو تعیین کنه تا بریم خواستگاری فیروزه. جهانبخش خندید و گفت: به به، چه خبر خوشی، مبارک باشه. و رو به شهاب که صورتش از خوشحالی گل انداخته بود کرد و گفت: به میمنت و مبارکی پسرم. اما قبل از اینکه شهاب حرفی بزنه گفتم: برای شاهین میریم خواستگاری. یه لحظه سکوت برقرار شد و همه انگار اشتباه شنیده باشن به من نگاه کردن. و منیره گفت: مادر، از خوشحالی پسراتو اشتباه گرفتی انگار. خیلی جدی جواب دادم: من دیشب تا نزدیکیای صبح با فیروزه حرف می زدم. ازش سوال کردم و به زور از زیر زبونش کشیدم که دلش پیش شاهین گیره. صبح هم که با شاهین صحبت کردم دیدم اونم موافقه و علاقه 2 طرف است. خواستم شما هم در جریان باشید. فیروزه می گفت شهابو مثل برادرش دوست داره و براش احترام قائله. فقط همین. اون لحظه شهاب جوری دل شکسته و شوکه شده نگاهم کرد که قلبم آتیش گرفت براش. اما به روی خودم نیوردم و ادامه دادم: در هر صورت خواستم با همه خانواده در میون بذارم. شهاب از سر سفره بلند شد و گفت: ببخشید، من گرسنه نیستم، نوش جونتون. و به سمت اتاقش رفت. اما شاهین حسابی ذوق زده بود و خنده از رو لبش کنار نمی رفت و با اشتها شروع به خوردن کرد. برای کوروش پیغام فرستادم و قرار شد که آخر هفته برای خواستگاری به عمارت پدریم بریم. از اون روز به بعد شهاب زیاد از اتاقش بیرون نمی زد. دلم براش کباب شده بود، اما توان رفتن و حرف زدن باهاشو نداشتم. بالاخره روز موعود رسید. هنوز با شهاب در این مورد حرف نزده بودم. نمیدونستم دلیلی که آوردم براش قانع کننده بود یا نه. روز خواستگاری همه آماده رفتن بودیم. جهانبخش از این تصمیم غیر منتظره تعجب کرده بود و چند باری که اومده بود ازم سوال بپرسه یه جورایی حرف تو حرف آورده بودم و از جواب دادن بهش تفره رفته بودم. منتظر اومدن شاهین و شهاب بودیم که کنارم اومد و گفت: محلقا جانم، چیزی هست که من ازش بیخبر باشم؟ گفتم: نه عزیزم، چیزی نیست. دوباره نگاهم کرد و گفت: پس چطور توی یه شب فیروزه‌ای که میگفتی شهابو دوست داره به شاهین علاقه‌مند شد؟ گفتم: والا نمیدونم جهانبخش، جوونن دیگه. حتما توی مهمونی متوجه شده این مدت چون از شهاب دور بوده خیال میکرده دوستش داره. اما الان که دوباره دیدتش با هم کنار نیومدن. شاهین شاد و سرحال اومد پایین. جهانبخش شروع به تعریف و تمجید کردن ازش کرد. اما من هیچی نگفتم، حرفی نزدم. فقط رو به ثریا کردم و گفتم: ثریا، برو به شهاب بگو منتظریم. چند لحظه بعد ثریا اومد و خبر آورد که شهاب گفته منتظر من نباشید و نمیاد. سردرد و بهونه کرده بود و گفته بود میخواد استراحت کنه. منیره میخواست بره حالشو بپرسه که گفتم: نمیخواد بری مادر، دیر شده، باید بریم. حالم خیلی بد بود. دلم براش میسوخت. از اینکه 2 عاشق رو داشتم از هم جدا میکردم عذاب وجدان داشتم. اما میدونستم اگه موضوع اون شب فاش بشه یه فاجعه به بار میاد
و این دوتا برادر برای همیشه همدیگر رو از دست میدن. کوروش و همسرش توی حیاط عمارت پدریم به استقبالمون اومدن. بعد از احوالپرسی به مهمونخونه رفتیم. خانم بزرگ اونجا منتظر ما ایستاده بود. توی این چند سال حسابی شکسته شده بود و پادردمونش رو بریده بود. برای همین زیاد از عمارت بیرون نمیزد. همگی نشستیم و با یه نگاه کوروش سراغ شهاب رو گرفت و دلیل نیومدنش رو جویا شد. میدونستم کوروشم راغب‌تره که شهاب دامادش بشه. اما با این حال چون شاهینم خواهرزادش بود و میخواست حتما با فامیل وصلت کنه حرفی نداشت. بعد از چند دقیقه فیروزه با سینی چای وارد شد. از چشمایی پف کردهش متوجه شدم که شب قبل رو گریه کرده. آهی کشیدم و توی دلم خودم و هزاران بار لعنت فرستادم. با خودم گفتم اگه من پسرمو درست تربیت کرده بودم هرگز این اتفاق برای برادرزادم نمی افتاد و اون دختر پاک و معصوم اینطور دامنش لکه‌دار نمی شد که حالا به خاطر گناه پسر من از عشقش دور بمونه. مجلس خیلی خودمونی و بدون مشکل برگزار شد و به پیشنهاد من قرار شد آخر این هفته نامزدی و آخر ماه هم جشن عقد و ازدواج برگزار شه. میخواستم این قضیه خیلی زود حل بشه و اونا با هم ازدواج کنن و مشکلی پیش نیاد. آخر شب به عمارت برگشتیم. نزدیک عمارت که شدیم با دیدن حمیده که داشت از اونجا خارج میشد تپش قلب گرفتم. از اینکه جلو بیاد و پیش بچه‌ها حرفی بزنه ترسیدم. همین که وارد عمارت شدیم و بچه‌ها به سمت اتاقشون رفتن به جهانبخش گفتم و سری رفتم پیش نگهبان دم در. پرسیدم آقا کریم ما نبودیم کسی اومد اینجا؟ گفت بله خانم، یه نفر پیش پای شما اومد اینجا سراغتون رو گرفت. گفتم نیستین. نزدیک بود از استرس پس بیفتم. رفتم توی اتاقم. جهانبخش داشت لباسش رو عوض میکرد. با دیدن رنگ پریده من به سمتم اومد و گفت چی شده محلقا؟ خودش بوده؟ گفتم آره، فردا باید برم سراغش تا اوضاع بدتر نشده. اخماش تو هم رفت و گفت باشه فردا با هم میریم سراغش. گفتم نه جهانبخش، تو نیایی بهتره. میترسم نتونی خودتو کنترل کنی و بیشتر تحریک بشه. من همراه راننده میرم. اول راضی نشد، اما بعد که باهاش حرف زدم و براش توضیح دادم بهتر زنونه حلش کنیم راضی شد. تا صبح فکرم به هم ریخته بود و حتی یه لحظه هم نتونستم پلکامو رو هم بذارم. هوا روشن شده بود. از پنجره اتاق بیرون رو نگاه کردم. دیدم شهاب توی حیاط قدم میزنه. طاقت نیاوردم و رفتم توی حیاط پیشش. با دیدن من با اون دوتا چشم پر از غم و دلخوری نگاهم کرد و سمتم اومد و آروم گفت مادر هنوز بیداری؟ سردت نشه، لباست نازکه باد میاد. دستم و پشت کمرش گذاشتم و گفتم خوبه پسرم، سرد نیست. تو حالت چطوره؟ سردردت بهتر شده؟ نگاهش ازم گرفت و آهی کشید و گفت خوب میشم. دیشب چطور بود؟ گفتم همه چی خوب بود عزیزم، جات خالی. دایی تینا هم سراغ تو گرفتن. زیر لب گفت پس به سلامتی، جشن تو راه داریم. گفتم انشالله نوبت تو هم میشه. یه دختر در حد و اندازه خودت برات پیدا میکنم. که گفت ممنون مادر، من فعلا قصد ازدواج ندارم. بغضی که توی صداش بود قلبمو چنگ میزد. نمیدونستم چی باید بهش بگم. فقط سکوت کردم و از خدا خواستم یه دختر خوب جلوی راهش بذاره. کمی با هم قدم زدیم و برگشتم به اتاقم. دیگه صبح شده بود. جهانبخشم بیدار شد و کمی با هم صحبت کردیم. بعد از اون با راننده به آدرسی که حمیده به نگهبان داده بود رفتیم. یه جایی پایین شهر خیلی پرت. بعد از کمی پرسجو بالاخره توی خونه قدیمی حمیده رو دیدم. نمیدونستم چطوری اینجا زندگی میکنه. رفتم داخل. انگار اونجا منتظرم بود و خبر داشت که میام. با دیدنش همه گذشته مثل یه فیلم از جلوی روم گذشت و حال بدی به هم دست داد. حمیده با همون نگاه کینه توزانه قدیمیش به هم زل زده بود. داخل رفتم و گفتم بعد از این همه سال که مرده بودی چرا باز برگشتی؟ بگو چی میخوای؟ حمیده با غیظ گفت پسرمو، جگرگوشمو میخوام. این همه سال منو ازش جدا کردین، حالا میگی برای چی اومدم؟ خیلی هم تا امروز تحمل کردم. گفتم تو روانی هستی، دیوونه ای، حتی دلت به حال بچه خودت هم نمیسوزه.
چطوری بعد از این همه سال راضی میشی زندگی و آرامش بچه‌تو به هم بزنی؟ بذار زندگیشو کنه. تو هم برگرد هر جایی که توی این همه سال بودی. فکر کردی جهان بخش خیانت گذشته‌تو فراموش کرده؟ میخوای باز اون روزا تکرار بشه؟ حمیده از جاش بلند شد و به سمتم اومد و با تحکم گفت دروغ و تهمت بود. من هیچ وقت به خان خیانت نکردم. اون پسر خانه، از گوشت و خون خودشه. به من تهمت زدن. گفتم بس کن حمیده. اون روز زاهد اعتراف کرد. تو هم اگه واقعا اینطور چیزی نبود دست به خودکشی نمی زدی. گفت من از دست شما خودمو کشتم چون میدونستم شما دنبال فرصتین تا جون منو بگیرین. گفتم حمیده دیگه این چیزا برا من مهم نیست. راست میگی یا دروغ اصلا مهم نیست. الان دیگه کینه گذشتت فقط آرامش و آینده یه بچه رو به هم میریزه. تو اینو میخوای؟ اگه دوستش داری، اگه میخوای خوشبخت بشه، بذار زندگیشو بکنه. اما ادامه داد من پسرمو میخوام. حقشه که بدونه من مادرشم. تو و اون جهان بخش خان هم نمیتونید جلوی منو بگیرید. دلشوره گرفته بودم و حالم دگرگون بود. دنیا دور سرم میچرخید. توی دلم گفتم ای کاش اون روز سر زایمان واقعا مرده بودی. اونقدر مصمم و با تهدید حرف میزد که مطمئن بودم اون کارو میکنه. یکم نرمتر گفتم حمیده بگو چی کار کنم که دست از سر بچه برداری و بذاری زندگیشو کنه. گفت ببین محلقا من دیگه هیچی برام مهم نیست. نه اتفاقای گذشته، نه جهان بخش و نه جنگ و کینه قدیمی. فقط میخوام کنار پسرم باشم. من مریضم. معلوم نیست تا کی زنده باشم. میخوام این چند صباح آخر رو کنار پسرم بمونم. دیگه اشکم سرازیر شده بود. با خودم گفتم زندگی و آرامشی که این همه سال با عشق به بچه هم دادم دیگه به پایان رسیده. اما باید تلاشمو میکردم که نذارم این اتفاق بیفته. گفتم حمیده هر کاری که بگی میکنم. فقط دست از این خواسته و لجبازی که باعث نابودی پسرت میشه بردار. تو به خاطر کینه و دشمنی با من میخوای اون بچه رو نابود کنی. فکر نمی کنی اگه این موضوع رو بفهمه چه حالی بهش دست میده؟ من اونو عین پسر خودم بزرگ کردم. بهش عشق دادم، آرامش دادم، امنیت دادم. از پسر خودم بیشتر دوستش دارم. نکن این کارو. اما حمیده صورتشو ازم برگردوند و گفتم که من میخوام روزای آخر عمرم کنار پسرم باشم. همین. دیگه نمیدونستم چی بگم و چی کار کنم. ناامید و درمونده خواستم از خونش بزنم بیرون که گفت صبر کن محلقا. فقط به یه شرط حاضرم حرفی به بچم نزنم و این رازو فاش نکنم. اگه قبول کنی منم قول میدم که حقیقت فاش نشه. با اینکه هنوز هیچی نگفته بود اما ترسیدم. میدونستم قطعاً شرط سنگینی برام میذاره. اما چاره ای نبود. پس برگشتم و گفتم بگو ببینم در مقابلش چی میخوای؟